سلام و درود دوستان نهایت عزیز، به یکی دیگر از کلیپ های معلوماتی ما خوش آمدید. در این کلیپ می‌خواهیم گوشی جدید مکلارن پرولایت 2024 را برای شما به معرفی بگیریم. شرکت نوکیا یک برند مشهور فنلاندی است که در ابتدا به عنوان یکی از بزرگترین تولید کنندگان گوشی‌های موبایل در جهان شناخته می‌شد. تاریخچه این شرکت به دهه‌ها پیش باز می‌گردد و نقش مهم در صنعت تلفن همراه و فناوری‌های ارتباطی ایفا کرده است. حالا این شرکت مشهور قرار است یک مدل فوق‌العاده از گوشی‌های شیک و پیشرفته را رونمایی کند. نوکیا مکلارن پرولایت 2024 در گزارش‌های قبلی نوکیا مکلارن و نوکیا مکلارن مکس را با نمایشگرهای بازی، عملکرد خوب برای کارهای روزمره و عمر باتری تمام روز دیدیم. با توجه به آنچه که ما آموختیم، این شرکت اکنون در حال کار بر روی یکی دیگر از اعضای جدید خانواده نوکیا مکلارن پرولایت 2024 است. بیایید اکنون جزئیات بیشتری را در مورد این تلفن هوشمند و عالی بررسی کنیم. در جزئیات مشخصات نوکیا مکلارن پرولایت 2024 با صفحه نمایش سوپر آمولید 7.25 اینچی با وضوح 4K و نسبت 21:9 را ارائه می‌دهد. این گوشی همچنین دارای محافظ سطحی کورنینگ گوریلا گلاس 7 است. این مدل نوکیا با بطری قدرتمند 11000 mAh و 24 GB رم همچنان دارای حافظه 1 TB می باشد که این مشخصات می تواند واقعا توجه شما را جلب کند. همچنان این گوشی نوکیا قابلیت 2 سیم کارت و 1 مموری کارت را نیز دارا می باشد. علاوه بر این گوشی هوشمند نوکیا به عنوان سیستم عامل بر روی اندروید 14 اجرا می شود. بیایید در مورد بخش دوربین صحبت کنیم. دوربین های نوکیا مکلارن پرولایت 2024 دارای 4 لنز 200 مگاپیکسلی است. دوربین ماکرو 5 مگاپیکسلی در پشت با فلاش LED هستند. همچنین یک دوربین 60 مگاپیکسلی برای گرفتن سلفی و تماس ویدیویی وجود دارد. در مورد ظرفیت باتری، دستگاه جدید نوکیا باید دارای سلول باتری 11000 میلی آمپر ساعتی باشد. علاوه بر این دستگاه نوکیا از شارژ سریع 100 واتی پشتیبانی می‌کند. سایر گزینه‌های اتصال عبارتند از 5G ولت، بلوتوث، GPRS، وای فای و غیره میباشد. تاریخ عرضه نوکیا مکلارن پرولایت 2024 باید در ماه‌های آینده باشد. در مورد هزینه، قیمت نوکیا مکلارن پرولایت 2024 از حدود $310 شروع می‌شود. در ادامه باید گفت که نوکیا در سال 1865 در فنلاند تأسیس شد و ابتدا فعالیت‌های خود را در زمینه چوب، لاستیک و کیبل شروع کرد. در دهه 1980 میلادی نوکیا وارد صنعت تولید تجهیزات مخابراتی شد و در نهایت در دهه 1990 به یکی از پیشگامان تولید گوشی‌های موبایل تبدیل گردید. در اوایل دهه 2000 نوکیا یکی از بزرگترین تولید کنندگان گوشی‌های همراه در جهان بود. گوشی‌های نوکیا به دلیل کیفیت بالا، دوام و طراحی‌های ساده و کاربرپسند محبوبیت زیاد پیدا کردند. گوشی‌های مانند نوکیا 3310 و نوکیا 1100 جزو پرطرفدارترین مدل‌ها بودند که میلیون‌ها واحد از آنها به فروش رسید. در دهه 2010 نوکیا نتوانست خود را با تحولات سریع در صنعت موبایل تطبیق دهد و در نتیجه شرکت‌های رقیب مانند اپل و سامسونگ در زمینه گوشی‌های هوشمند پیشی گرفتند. نوکیا در سال 2011 با مایکروسافت قرارداد همکاری بست و سیستم عامل ویندوز فون را در گوشی‌های هوشمند خود به کار برد. این همکاری نتوانست به اندازه کافی موفق باشد و نوکیا در نهایت بخش گوشی‌های خود را در سال 2014 به مایکروسافت فروخت و این شرکت وارد مرحله جدید شد. اما نوکیا همچنان در زمینه‌های دیگر مانند تجهیزات شبکه، فناوری‌های ارتباطی و خدمات اینترنتی فعالیت خود را ادامه داد. در سال 2016 برند نوکیا تحت مالکیت HMD گلوبال قرار گرفت. HMD گلوبال یک شرکت فنلاندی است که حق استفاده از برند نوکیا برای تولید گوشی‌های هوشمند را به دست آورد. از آن زمان نوکیا شروع به تولید گوشی‌های هوشمند جدید با سیستم عامل اندروید کرد و تلاش کرد تا جایگاه خود را در بازار جهانی گوشی‌های موبایل بازسازی کند. امروزه نوکیا در زمینه تولید گوشی‌های هوشمند میان رده و ارزان قیمت فعال است و محصولات خود را با سیستم عامل اندروید عرضه می‌کند. این گوشی‌ها عموماً دارای طراحی ساده، دوام بالا و بروزرسانی‌های نرم افزاری منظم هستند. نوکیا تلاش دارد تا با تمرکز بر تکنولوژی‌های نوین مانند شبکه 5G، هوش مصنوعی و اینترنت اشیا جایگاه خود را در صنعت فناوری تثبیت کند. همچنین این برند به تولید گوشی‌های هوشمند میان رده و مدل‌های مقرون به صرفه ادامه می‌دهد و سعی دارد توجه بازارهای جدید را جلب کند. نوکیا
با وجود چالش‌های زیادی که در دوران طلایی گوشی‌های موبایل خود داشت، همچنان یکی از برندهای شناخته شده در دنیای فناوری است. با تمرکز بر فناوری‌های نوین و بازگشت به تولید گوشی‌های هوشمند، نوکیا سعی دارد تا جایگاه خود را در بازارهای جهانی دوباره به دست بیاورد.